از خاک مقدس آریانا برخواستم، از آتش از لیزردشت روشنایی گرفتم. نه تنها ملتیم ما بنیاد تمدن جهانی، از نخستین نفس بشر تا این دم ما جاودانیم. کوروش بزرگ با فرمان آزادی انسان به جهان نشان داد که عدالت است بنیاد دوران. داریوش یکم از پرسپولیس تا کنار هم، زیر پرچم فرکیانی جهان را بست و بند. درد شیر یکم از خاک فارس آتش افروز، شاپور یکم تاج روم را به خاک آویخت. ما ریشاییم نه شاخه دیگران، ما اصلیم نه ترجمه بیگانگان. خون ما آتش است، رگهای ما دریاست. ما فرزند و خامنشیان ساسانیان سامانیانیم. نه خواب نه فراموش نه خاموش، ما یادگار روزگاریم. ریشه من تاجیک است، آتش من است. از کوروش تا اسماعیل سامانی تاریخ من است. در رگهایم جاری است نور هزار عصر و دور. من تاجیک زنده استوار پرفر، این زمین خون من این زبان روح من تاجیک تا ابد تا جاودان. اول قاسم فردوسی با خون دل نه با مرکب نوشت. 30 سال رنج کشی تا این ملت از خواب غفلت بیدار شود. شاهنامه نه کتابی است نه داستان، این جان ملت است، نفس ماست در هر زمان. رودکی سمرقندی نخستین صدای ما در عالم. بوی جوی مولیان آید همی اشک وطن دوستی ما تا این دم. ابو علی ابن سینا خرد را به عالم تحفه داد. از بخارای ما روشنایی تب تا اروپا پرواز کرد. ناصر خسرو از خراسان رفتم و بازگشت، که وطن در دعوتی است نه فقط خاک و سنگ. عبدالرحمن جامی آخرین ستاره آسمان خراسان، که شعر آرمان روح است آرزوی هر انسان. ما از گذشتاییم، ما روح زمانیم. ما فرزند داریوش و کوروش، اردشیر و اسماعیلیم. زنده ریشه من تاجیک است، آتش من است. از کوروش تا اسماعیل سامانی تاریخ من است. در رگهایم جاری است نور هزار عصر و دور. من تاجیک زنده استوار پرفر، این زمین خون من این زبان روح من تاجیک تا ابد تا جاودان. جلال الدین بلخی از روم نالید اما دلش در بلخ ماند. ناله نیو ناله هر تاجیکیست که از وطن دور شد. بشنو اینی چون شکایت میکنم، این شکایت ماست از دست زمان. عمر خیام در شب عمر به ستاره نگریست. گفت روز جوانی چون باد صبح گذشت. پس بشنو این حیات کوتاه است ای تاجیک، افتخار نیاکانت را با خون دل نگهدار. سعد شیرازی گفت دو جهان شنید، بنی آدم اعضای یکدیگرند. این سخن آیت انسانیت است. حافظ شیرازی با لسان غیب سروده است، که عشق اولین دین است ملت روح ابد است. رضا گنجوی از آذربایجان به زبان ما گفت که زبان فارسی دل عالم است. نه تنها زبان یک کوه. بشنوید همه بشنوید، ما کسی نیستیم که خاموش بنشینیم. ما فرزندان سامانیان که اولین دولت مستقل ما را بنیاد گذاشتن. ما فرزندان خامنشیان که نخستین منشور حقوق بشر را نوشتن. ما فرزندان ساسانیان که ایران بزرگ را از خاکستر زنده کردن. اسماعیل سامانی از ماورا آن نر تا خراسان فرمان رانده است. تیمور صاحب وران از سمرقند به جهان لرزه انداخته است. با
صابر فرغانوی از کوههای ما تا تخت هم رفته است. خونین نردان در رگهای ماست، عظمت این تمدن در نفس ماست. ما ریشایم نه شاخه بیگانه، ما اصلیم نه صدای تکراری دیگران. ما بنیاد جهانی، ما از گذشتاییم، ما روح زمانیم. ما فرزند یک داستان جاودانویی، زنده استوار پرفر. ریشه من تاجیک است، آتش من است. از کوروش تا اسماعیل سامانی تاریخ من است. در رگهایم جاری است نور هزار عصر دور. من تاجی زنده استوار پرفر. این زمین خون من، این زبان روح من. من تاجیک تا ابد تا جاودان. از سردش تا این روز آتش هرگز خاموش نشد. از پرسپولیس تا دوشنبه فر ما فراموش نشد. نه طوفان نه استیلان از زنجیر بردگی تاجیک نمرد. تاجیک جاودان بود. هزار سال زبانمان را گرفتن خواستن، هزار سال تاریخمان را سوزاندن خواستن. اما نودکی زنده بود، فردوسی زنده بود. زبان فارسی تاجیکی مانند کوه پامیر استار ماند. تاجیک از خاک مقدس سخت و باختر، از آب زرافشان و آن دریا. از گله های یخ بسته تامی، از نفس رودکی و سینا. از اشک فردوسی حافظ، از خون کوروش بزرگ. از روح اسماعیل سامانی. ما زنداییم، ما تاجیکیم، ما آتش جاودان تاریخیم. تاجیک میمانم تا بد تا جهان تا آتش روشن است. از خاک مقدس آریانا برخواستم. از آتش از نیزردشت روشنایی گرفتم. نه تنها ملتیم، ما بنیاد تمدن جهانیم. از نخستین نفس بشر تا این دم ما جاودانیم. کوروش بود